سلام چطورین؟ خوبین؟ جانتون جوره؟ امروز ما خواستم تاکو جور کنم بخش بابا خوب اتمام داشتی تاکو بادنجان رومی پیاز بادرنگ آب کچالو روغن مرچ نمک اوکی اول بگیری روغن شو کنیم بگیری کچالو ها رو بگیری شو کنیم یک دنگی نه اینا بگیری نمک و مرچ شو کنیم لیمو میگیری آرو شونی تا که ای آماده شه مویلا میگیری سلاتش جونی اینا ما امروز بدن رو بش خیرنو اینا لیچو داری که روی کمشه دستی افضل خوش میگه کو چیزی کج کنم مقصد جو داری که داری میشه از که جسمه وایشی کج شو داری که نایش بگم کج کنم و ما بابا میگیم که نتخلم جور کدوم Ya se la momidiora khakni خوب میشه الا لیمو میگیری دپلیسی سلات نمک شونی بگیرم میکس کنی الا سلات ما تیار شده I'll pick brownie taste کنم but it's good جدا نمک دیام نیدره کنید تاکوز رقم جور میشه قنجگه ماهی اینجور میشه قنجگه گوشتم میشه رقم گوشت شما خوشتین شما کنین ما
کچالو خوشش میاد که کچالو کدوم بفکرنی پرش ختم شده پرش ختم شده و من فوزا تاکو خوش میاد شاید ما یک یا دو یا سه دانه ختم کنم الان تاکو ختم شده اوکی ما الان میگی چیز رو میداختی یا باید و چیز فیورز بمسته اوکی بستارت کنی بنداختی ما دبلیو گونش زیادم دبلیو گونش کنم شاید بخشی از خود زیاد کنم okay this one's done میگی چیز رو میداختی دبلیش بس ما میگی دمنی اول میلی چک اگر ما و سلاد رو میداخت بس چیز رو میداخت بس خوب سه جور نمیشه و بعد مثلا بگه شاید آخه ما و چیز رو میداخت بس دمنی اول می بس ساعت دبلیش میداختی بس چیز با تد میشه بس و فضا میمیه ما بهش بگم فضا چیز نشون داختم الان فوزا چیز داره ما فوزا خوشین چکت من اکسترا چیز میشه چیز اوکی الان مدن شدی لامور میرسه دمنی اول میلی بس بخشای چند دقیقه میل بس میگه دبل سلات یامی اگر از شما فیوریت چون بود لایکین و کامنت هم بدین الان دن شده لامور میگه دمنی اول میلی دودم پر میشه و فوزا خوب سمیران میشه and فوزا چیزی مسته I love cheese خب از تمامی دما فوزا خوش منده خب اینیشی که فوزا چیز داره دنیا خوب و دومین اینیشی چک فوزا چیز داره و سومین اینیشی و چهارمین اینیشی ما فوزا خوش منده چک ما فوزا چیز خوش منده اوکی لامو میگی سلات تل میشونی اوکی اولی میشونی ما فوزا تماتر خوش نمه چرکی و دیگر رقمه و از او دما فوزات باتی خوش میه الان ما میخواییم او چکنیش نشو بدین در شما که چطور جور میشه و فوزتی میمیم ماس موادش نیتره ماس و 4 مساله اوکی بیا استارت کنی اول رو باید بگیری دمنشی ماس شو کنی ولی ما میتون جور دلی آلماس شو چک ما آلماس فوزا خوش میام و طورش هم است ما باید جور دلی آلم دبلی شو کنی الان لامو 4 مساله دبلی شونی اوکی ما میگه 4 مساله دبلی شونی اوکی موجود دم داره maybe that's enough الان مرچ خوبه okay now it's ready نجيكي عيلي تقصقوا معنا مشا